برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس ششم کتاب دروس اللغة العربیه که شروع است. امروز می خواهیم فقره دوم از تمارین درس رابع است. اقرأ واكتب مع ضبط اواخر الكلمات. بخوان و بنویس همراه آخر کلمات را، لفظ را، عبارتش را واضح کنین. المدرسة مدرسة، في المدرسة در مدرسة، في البيت در خانه، البيت خانه، الغرفة در اتاق، الحمام در حمام یعنی غسل خانه، في المطبخ در آشپزخانه، المكتب میز، المكتب بالای میز، على الكرسي بالای چوکی، السرير تخت خواب، على الكتاب بالای کتاب، فی المسجد در مسجد. شما در این جمله، در این تمرین که دیده را هستین که فی البیت، علی الکرسی، علی المکتب تمامش جر آمده. چرا که حروف جاره آمده است. در هر شروع اینا که حروف جاره آمده و کلمه بعدی را، اسم را که است جر میدهد، کسره میدهد. درست است؟ اقرأ واكتب. تمرینی بعدی. بخوان و بنویس. الطالب في الجامعة. طالب در جامعه است، مدرسه است. الرجل في المسجد. شخص در مسجد است. أين التاجر. تاجر کجا است. هو في الدكان. و در دکان است. القلم على المكتب. قلم بالای میز است. أين زینب. زینب کجا است. هي في الغرفة. او در اتاق است. أين الورق. پارچه کجاست. هو على المكتب. و بالای میز است. که شما تمام تمارین را خوانده رسم شما دیده را هستین. صفحه بعدی را ببینید. أين المدرس. مدرس کجاست. استاد کجاست. هو في الفصل. و در صنف است. أين یاسر. یاسر کجاست. هو في المرحاض. و در تشناب است. الشمس والقمر في السماء. آفتاب و مهتاب در آسمان است. من في الفصل. در صنف کیست. که این تمام تمارین را شما مشاهده کردین و خواندین. تمرین بعدی را که این نام ها را که شما میبینید که اینها برای اناث است و برای مذکر است. برای ذکور. محمد یا آمینة، خالد زینب، حامد فاطمة، یاسر مریم، عمار عائشة، سعید خدیجة، علی صفیة، عباس رقیة یا رقیة. در این نام ها که شما میبینید اینها برای انثى یعنی مؤنث و برای مذکر که شما میبینید که تمام اینها در یک کدامش تنوین نیامده، یعنی دو پیش نیامده. چرا که اینها تمامش ممنوع من الصرف است. ممنوع من الصرف در حالت رفعی همراه ضمه یعنی پیش می آید و در حالت نصب جر همراه فتحه می آید، زبر. و دیگر در اینجا درس را طولانی نمی کنیم که باز ذهن شما به تبدیل میشه و از خاطر ما همه قدر کافی است برای با شما. تمرین بعد. اقرأ واكتب مع ضبط اواخر الكلمات. بخوان و بنویس و آخر کلمات را ظاهر کنید. حامد، زینب، آمینة. حامد مذکر است. همین جمله را در اینجا داده است که میخواد که در زیر شما تمرین کنین، تکرار کنین تا که در ذهنتون بشینه. حامد، زینب، آمینة، عمار، سعید، فاطمة، مریم، علی، خالد، عباس، عائشة، محمد، صفیة، خدیجة. در بالا برایتان گفتم که در اینجا چرا تنوین نیامد. درست است؟ شاید که فهمیده باشید.
درس بعدی را انشاء جور موفق باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.